حمله بانزای با کد رمزنگاری شده کودیکابای یکی از شناخته شده ترین تاکتیک‌های نظامی ژاپن در جنگ جهانی دوم بود. در این نوع حمله سربازان ژاپنی بدون در نظر گرفتن زنده ماندن به موقعیت دشمن یورش می‌بردند. این حملات معمولاً در شرایطی انجام می‌شد که نیروهای ژاپنی یا در محاصره بودند یا گزینه عقب نشینی نداشتند. هدف از این تاکتیک شکستن خطوط دشمن و تکیه بر عنصر غافلگیری و ایجاد رعب و وحشت بود. هرچند این عمل با تلفات سنگینی مواجه می‌شد. در طول نبرد اقیانوس‌های آرام هزاران سرباز ژاپنی در این حملات جان خود را از دست دادند و برای بسیاری از آنها تسلیم شدن یک انتخاب نبود. در فرهنگ ژاپنی‌ها مرگ در راه امپراتور را به اصالت ترجیح می‌دادند. حمله بانزای بیشتر از آن که یک استراتژی نظامی موفق باشد، نشان دهنده یک نوع نگرش فرهنگی و ایدئولوژیک به جنگ و افتخارات بود. نگرشی که پیامدهای انسانی و نظامی بسیار زیادی به همراه داشت. اگه از این مدل ویدیو خوشتون میاد، لطفاً لایک و کانال رو سابسکرایب کنید تا بهم انرژی بدید.